ما نخستین انسان‌هایی نیستیم که بر اینجا پا گذاشتیم. ما یعنی همه کسانی که در طول هزاران سال بر خاک این سرزمین بوده ایم. شکار کرده ایم، کشاورزی آموختیم، خط نوشتیم، تمدن‌ها را به وجود آوردیم و شهرها را ساختیم. ما فقط حدود 40,000 سال است اینجاییم. پیش از ما هم انسان‌هایی در این سرزمین می‌زیستند. با هم به سفری می‌رویم پیش از زمانی که اجداد ما بر خاک فلات ایران پا گذاشتند. به جنوب قزوین، به اینجا، به غار قلعه کرد که یکی از زیباترین پدیده‌های طبیعی ایران است. جایی که حکمرانان پیش از ما در آن زندگی می‌کردند. نئاندرتال‌ها، گونه‌ای از انسان که اجداد ما آنها را منقرض کرد. غار قلعه کرد در منطقه مرتفعی است، در ارتفاع بیش از 2100 متری از سطح دریا، جایی که بنا به باور عموم پژوهشگران شواهدی از زیست انسان‌های دوره پارین سنگی در این ارتفاع وجود ندارد. اما این غار همه چیز را دگرگون کرد. کاوش‌های تیم باستانشناسی به سرپرستی حامد وحدتی نسب و ژیل بریون نشان داده که اینجا در ده‌ها هزار سال پیش یکی از مهمترین مکان‌ها برای اسکان انسان بوده. اینها دست‌افزارهای انسان و استخوان‌های جانورانی است که در این غار پیدا کردند. غاری که محل مناسبی بوده برای پوست کندن حیوان، قطع کردن و خوردنش. پیدا شدن بیش از 6,000 شیء از تلاش انسان‌هایی که در این غار می‌زیستند به پژوهشگران ثابت کرد که اینجا منطقه مهمی بوده. جایی که انسان‌های نئاندرتال، پسرعموهای گونه ما، هزاران سال در آن زیستند. انسان‌هایی که حدود 300,000 سال پیش از اروپای غربی و مرکزی به خاورمیانه و آسیای مرکزی آمدند و تا حدود 30,000 سال پیش حکمرانی بخش وسیعی از زمین را بر عهده داشتند. ایران در میانه قلمروی آنها بود، جایی که با کاوش‌های اخیر نشانه‌هایی از حضورشان یافت شده. مثلا اینجا در پناهگاه صخره‌ای بیستون که استخوان ساعد دست یک انسان نئاندرتال یافت شد، یا دندانی شیری از این گونه انسان که در پناهگاه صخره‌ای باویوان کرمانشاه یافت شده. اینجا در غار وزمه هم دندانی پیدا کردند که با انجام آزمایش‌ها مشخص شد متعلق به یک کودک نئاندرتال بوده. گرچه انسان‌ها بیشتر در دشت‌ها و فضاهای باز زندگی می‌کردند، اما غارها مناطق خوبی هستند که می‌توان بقایای آنها را در محدوده کوچکتر و متمرکزتری یافت. برای همین هم اکثر کشفیات مربوط به انسان‌های پارین سنگی از غارها به دست می‌آید. کاوش در قلعه کرد هم به امید یافت شدن بقایایی از همین انسان‌های نئاندرتال انجام شد. یافتن سنگ‌های تراش خورده توسط انسان‌ها و استخوان‌های شکسته شده با این دست‌افزارها وجود آنها را در این غار اثبات می‌کرد. اما پیدا کردن دندان‌های خود این انسان‌ها مهمترین کشف این منطقه شد. تا امروز 18 دندان در این غار یافت شده که آزمایش‌های تخصصی روی یکی از آنها نشان داده متعلق به انسان نئاندرتال بوده و هنوز مانده تا بررسی‌ها درباره دیگر دندان‌ها به اتمام برسد. از طرفی پیدا شدن استخوان‌های فراوانی از جانورانی که دیگر اثری از نسل آنها در این کره خاکی نیست، دیگر دستاورد مهم این کاوش‌ها بوده. جانورانی مثل اسب‌های هیدرونتین و نوعی از کرگدن دو شاخ که منقرض شدند و دید ما را نسبت به حیات وحش هزاران سال پیش در ایران وسیع‌تر کرده. به این ترتیب غار قلعه کرد یکی از مهمترین مناطق کاوش درباره نئاندرتال‌های ایران شده، به خصوص که از نظر جغرافیایی هم اهمیت ویژه‌ای دارد. این غار در میانه دو منطقه مهم از زیست انسان‌های نئاندرتال قرار گرفته. حوزه زاگرس که مطالعات باستانشناسی پارین سنگی از آنجا شروع شده و حوزه البرز که پژوهشگران در سالهای اخیر بر آن متمرکز شده‌اند. دو حوزه مهم زیست انسان نئاندرتال با دو گونه فرهنگی متفاوت در ابزارسازی. بررسی اشیاء غار قلعه کرد تا اینجا نشان داده که این منطقه زیستی به فرهنگ زاگرس نزدیک است و از آن تأثیر گرفته. با اینکه کاوش‌های اخیر احتمال رسیدن سن اسکان در این غار را تا 100,000 سال قبل هم تخمین زده‌اند، اما فعلا آنچه قطعی شده
این است که بقایای یافت شده در لایه‌های سطحی این غار متعلق به حدود 45600 سال پیش است. یعنی زمانی که هنوز اجداد ما هوموسیپین ها وارد ایران نشده اند. تازه مهاجرت از آفریقا را شروع کرده بودند و هنوز 5000 سالی مانده بود که پا بر خاک فلات ایران بگذارند و به خاطر هوش بالاتر، سیستم ارتباط جمعی گسترده‌تر و خلاقیت بیشترشان بتوانند تولید مثل خود را افزایش داده و نهایتاً نسل نئاندرتال ها را از این منطقه بردارند. همان اتفاقی که در بقیه نقاط جهان هم برای انسان‌های نئاندرتال رخ داد و همه‌شان منقرض شدند. غار قلعه کرد هنوز هم در حال بررسی و کاوش است و دستاوردهای جدید می‌تواند اطلاعات ما را از نحوه زیست انسان‌های نئاندرتال بیشتر کند. به خصوص که سوال‌های بی‌پاسخی هم در جریان کاوش‌ها در این غار به وجود آمده. مثلا پیدا شدن دستافزارها و استخوان جانوران درشت جثه در تالار دوم غار که در حال حاضر تنها راه ورود به آن رد شدن از تالار اول در ورودی غار و پایین آمدن از پرتگاهی 15 متری است. پژوهشگران هنوز نتوانستند کشف کنند که انسان‌های نئاندرتال در 45000 سال پیش چگونه توانستند خود را به همراه شکارشان به اینجا برسانند. آیا این غار ورودی دیگری داشته که امروز اثری از آن نیست؟ آیا آنها با الیاف طبیعی نردبانی درست کرده و این ارتفاع را پایین و بالا می رفتند؟ نمیدانیم. آنچه میدانیم این است که حضور نئاندرتال ها در 40000 سال پیش فلات ایران به طور قطع ثابت شده. انسان‌هایی که تصور نمی‌کردند روزی گونه‌ای تواناتر از خودشان به این سرزمین بیاید و نسل آنها را از این خاک بردارد. گونه‌ای که بعدها در پیدا کردن غذا و کسب قلمرو به چنان دستاوردهایی برسد که دیگر هیچ موجود شناخته شده‌ای نتواند حریف او بشود.